اگر شما هم درگیر مشکلات معده هستید مثل رفلاکس معده، معده درد، زخم معده، میکروب معده، نفخ و غیره و به دنبال راه حل طبیعی و بدون عارضه هستید، با من همراه باشید. شما میتونید با مصرف محصولات ارگانیک لایمن مشکلتون رو رفع کنید. 1. عسل ترکیبی با ژل رویال، منبعی عالی از آنتی‌اکسیدان‌ها و ویتامین‌ها و مواد معدنی، علاوه بر رفع مشکلات معده، انرژی رو افزایش میده و سیستم ایمنی بدن رو تقویت میکنه. باعث جوانسازی پوست میشه و اعصاب رو هم تقویت میکنه. اگر سردرد میگرنی یا سینوزیت داری، با مصرف این عسل سردردت از بین میره. 2. مخلوط عرق 6 گیاه معده، این محصول طبیعی و ارگانیک معده رو تقویت میکنه، آنزیم‌های گوارشی رو تنظیم میکنه، درد معده رو تسکین میده، ضد اسپاسم و علاوه بر پاکسازی معده، سیستم ایمنی رو هم تقویت میکنه، هضم غذا رو تسهیل میکنه و نفخ رو کاهش میده و از عفونت هم پیشگیری میکنه. اگر شما هم درگیر مشکلات معده هستید مثل رفلاکس معده، معده درد، زخم معده، میکروب معده، نفخ و غیره و به دنبال راه حل طبیعی و بدون عارضه هستید، با من همراه باشید. شما میتونید با مصرف محصولات ارگانیک لایمن مشکلتون رو رفع کنید. 1. عسل ترکیبی با ژل رویال، منبعی عالی از آنتی‌اکسیدان‌ها و ویتامین‌ها و مواد معدنی، علاوه بر رفع مشکلات معده، انرژی رو افزایش میده و سیستم ایمنی بدن رو تقویت میکنه. باعث جوانسازی پوست میشه و اعصاب رو هم تقویت میکنه. اگر سردرد میگرنی یا سینوزیت داری، با مصرف این عسل سردردت از بین میره. 2. مخلوط عرق 6 گیاه معده، این محصول طبیعی و ارگانیک معده رو تقویت میکنه، آنزیم‌های گوارشی رو تنظیم میکنه، درد معده رو تسکین میده، ضد اسپاسم و علاوه بر پاکسازی معده، سیستم ایمنی رو هم تقویت میکنه، هضم غذا رو تسهیل میکنه و نفخ رو کاهش میده و از عفونت هم پیشگیری میکنه.